به تو که جنگ جهانی سوم به پا کردی. نه. چرا نخیر؟ همشونو خل سلا کردی و تمام. درست نمیگم؟ چرا وایستادی؟ بیا بشین. الان اینجا اتاق تو هم هست. دختر راستشو بگو، تو با داداش من سر و سری نداشتی؟ خیلی درد داری؟ وقتی آشوب به این بزرگی به پا میکنی پس اینقدر واکنش که نرماله. واسه این باید آماده میبودی مگه نه؟ من هیچ کاری نکردم رومی. آغازش مگه چطور میتونه باشه دختر؟ از این به بعد میبینیم چه اتفاقی قراره بیفته. من اصلا عاشق نشدم. حالا تو سر من داد میزنی؟ قسم میخورم من هیچ تقصیری ندارم. من نمیدونم چطور این اتفاق افتاد. اینکه زن داداشی مثل تو داشته باشم حتی توی خوابم هم نمیدیدم. کجا تو کجا داداش من؟ اما این کاری که با سمین کردی وای دمت گرم. من اینطوری نمیتونستم شکستش بدم. دلمو شاد کردی. حاله زن داداش، دارم فکر میکنم اون داره چه حالی میگذرونه. میرم میبینمش، خیلی خوش میگذره. گوش کن، در رو قفل کن. به مامان اعتباری نیست. ممکنه یهویی الان بیاد و حمله کنه. کار از محکم کاری اب نمیکنه. داری چی کار میکنی؟ ای خدا، سهرمو تر کندی. برو اونور. نشون بدین ببینم این چیه. اینقدر سرویس طلای خوشگل. دختر چرا بهش دست میزنی؟ بدش به من. برو بذار اونور. ببینم مامان بزرگ. میبینی وقتی که اون بپوشه. کی بپوشه؟ حاله. پس کی؟ آخه چرا حاله بندازه؟ منظور چرا چیه؟ به سلامتی الان ازدواج کرده. میخوای گوش و گردنش خالی باشه دختر؟ پس همشو به اون میدین. از کی اینا رو نگه داشتین؟ دختر چندین سال نگهش داشتم که تو عروسیش بهش بدم. پس حتما واسه منم نگه داشتین مگه نه؟ من که بی‌انصاف نیستم. برای تو هم نگه داشتم. یه سرویس قشنگ. یه سرویس؟ برای اون این همه طلا و فقط من یه سرویس؟ دختر تو دیوونه. عروسا رو بیشتر طلا میدن. حالا الان فقط دخترم که نیست. چرا به عروسا بیشتر طلا میدن؟ طلای عروس خونه خود آدم میاد، اما طلای دخترها خونه بقیه میره. الکی حیف میشه و میره. اوف مای مامان بزرگ. برو دختر دیگه، بلش کن اینا رو. من خیلی کار دارم، بده به من. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.